به نام خدا، همه ما کم و بیش از فواید طبخ غذا و یا خوردن غذا در ظروف مسی مطالبی را خوانده و یا شنیده ایم. اما آیا واقعاً سفارش‌های انجام شده درباره طبخ در این ظروف برای سلامتی بدن ما مفید هستند؟ آیا درباره ضررهای این ظروف هم مطالبی شنیده اید؟ پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید تا مضرات این ظروف را بدانیم. درست است که بدن ما به مس نیاز دارد، ولی این نیاز بدن به راحتی میتواند از طریق منابع غذایی مانند غلات سبوسدار، لوبیا، عدس، آجیل، شکلات، نخود فرنگی، سیب زمینی، سبزیجات، حبوبات، گوشت و یا قرص و دارو تأمین شود و حتما نیازی نیست که برای طبخ غذا از ظروف مسی استفاده گردد. متاسفانه ظروف مسی که این روزها در بسیاری از خرده فروشی ها مشاهده می شوند از کشور چین وارد شده و در این ظروف تقلبی جنس مس استفاده نشده است، بلکه تنها رنگ مس دارند. این ظروف مسی نه تنها مس بدن را تأمین نمی کنند، بلکه به سلامتی نیز آسیب می رسانند. ظروف مسی برای هدایت گرمایی بسیار مناسب هستند و از زمان قدیم نیز از این ظروف برای پخت و پز استفاده می شده است. اما در صورت تشکیل شدن اکسید مس یا زنگ مس که زرد رنگ و دارای ترکیبی بسیار سمی است، به سلامت بدن آسیب می رساند، چرا که این ماده خطرناک حین استفاده لایه قلع از آن جدا شده و وارد مواد غذایی می شود و یا در اثر شستشو نیز ممکن است این لایه از ظرف جدا شود. باید بدانید که استفاده بی‌رویه از ظروف مسی سبب افزایش قلع در مواد غذایی و آسیب به سلامت انسان می شود. بنابراین بهتر است از این ظروف به ویژه در ظروف خانگی و آشپزخانه به طور مداوم استفاده نشود. اگر مصرف غذا در ظروف مسی بیش از حد باشد، در کبد رسوب کرده و مسمومیت ایجاد می کند. همچنین تجمع مس در بدن موجب بروز تهوع و سردرد و در دراز مدت موجب عوارضی مانند افسردگی، بیخوابی، پیشفعالی در کودکان می شود. همچنین جذب کلسیم و آهن را مختل می کند. باید بدانید که ظروف مسی باید حتما لعاب داشته باشند و ظروف مسی قدیمی که لعاب ندارند پخت و پز در آن صحیح نیست. توجه داشته باشید که غذاهای اسیدی را در ظروف مسی طبخ نکنید، چون در این حالت مس زیادی وارد غذا می شود. حتما از ظروفی که درونشان لایه محافظ دارند استفاده کنید و به هیچ وجه غذاهای اسیدی که معمولاً طعمهای ترش دارند را درون قابلمه مسی بدون لایه محافظ طبخ نکنید. در حقیقت مس به غذاهای اسیدی واکنش نشان می‌دهد و به این خاطر ظروف مسی را معمولاً با لایه‌ای از یک فلز دیگر مثل قلع می‌پوشانند تا از ورود مس بیش از اندازه به غذا جلوگیری شود. این لایه در هنگام پخت و پز به مقدار کم در غذا حل می‌شود، به خصوص اگر غذاهای اسیدی برای مدت طولانی در این ظروف پخته یا نگهداری شوند. لذا از پختن غذاهای اسیدی در ظروف مسی پوشش داده نشده باید اجتناب کرد. اما بهترین ظروف برای طبخ مواد غذایی ظروف استیل استاندارد، شیشه‌ای و پیرکس های مقاوم به حرارت هستند که هیچ وجه مواد سمی را وارد غذایی در حال طبخ نمی کنند. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه.
ممنونم که منو با لایک و سابسکرایب کردن حمایت میکنید.